زخم کهنه قفقاز در قره‌باغ سر باز کرد. آیا تنش میان جمهوری آذربایجان و ارمنستان به جنگی تمام عیار تبدیل می شود؟ نقش ترکیه در این درگیری ها چیست؟ ایران و روسیه در کدام طرف دعوا می ایستند؟ این سوالمان از مهمانان برنامه امشب است. ادامه برنامه. حزب الله لبنان یک انبار تسلیحاتی را در اختیار دارد. این انبار تسلیحاتی درست در کنار یک شرکت گاز واقع شده. اینها هم کپسول‌های گاز هستند. توپ پر نتانیاهو علیه ایران در مجمع عمومی سازمان ملل. نخست وزیر اسرائیل حزب الله و تهران را به خرابکاری در لبنان متهم کرد. شیخ نواف احمد الجابر الصباح امیرا لدوله الكويت. معرفی ولیعهد کویت به عنوان امیر جدید این کشور. کویت بعد از شیخ صباح به کدام سو می‌رود؟ و دام گل و قطر چکاوت نمیتونی بترسونی کسی رو. و گلازین خواننده ایرانی در ترانه جدیدش یک قناری است که از اعدام و زندان نمیترسد. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. سلام، شبتون بخیر. من پریزاده نوبخت هستم. اگر هنوز کسی امید داشت که درگیری در قره‌باغ پایانی سریع داشته باشد، از امروز شاید امیدش کم رنگ تر شود. سرزمینی که سالها مورد مناقشه جمهوری آذربایجان و ارمنستان بوده، حالا رفته رفته به صحنه زورآزمایی قدرت‌های منطقه هم تبدیل می‌شود. از یک طرف ترکیه که اعلام کرده تمام قد پشت آذربایجان ایستاده و از طرف دیگر روسیه که می‌گوید این موضع آنکارا نفت ریختن روی آتش است. ایران در این بین تمامیت ارضی جمهوری آذربایجان را به رسمیت شناخته، اما گفته خواهان مذاکره برای حل اختلاف دو همسایه است. ایران از نظر مذهبی به جمهوری آذربایجان نزدیک است، اما ارمنستان متحد استراتژیک تهران است. در 60 دقیقه امشب تلاش می‌کنیم تا این معادلات پیچیده را کمی باز کنیم. آیا ناظر نبردی زودگذر در قره‌باغ هستیم یا در آستانه یک جنگ منطقه‌ای دیگر ایستاده‌ایم؟ به این سوال‌ها می‌پردازیم. اول گزارشی از کیوان حسینی. زخمی کهنه که سه روزی است سر باز کرده و برخلاف درگیری‌های مشابه سال‌های اخیر به شدت عمیق شده و خسارات قابل ملاحظه‌ای بر جای گذاشته. ظرف این سه روز بیش از 100 نفر شامل غیر نظامیان کشته شدند و دو طرف در نبردی تبلیغاتی در تلاشند تا خود را محق و روبرو را متجاوز و ظالم نمایند. این میان شدت گرفتن تنش و آمار بالای تلفات موجب شده تا سطح نگرانی‌های بین‌المللی نیز به سرعت افزایش پیدا کند. ریشه این نگرانی‌ها هم مانند ریشه این جنگ به سال‌های پایانی دهه 80 میلادی باز می‌گردد، زمانی که کشورهای ارمنستان و جمهوری آذربایجان همانند دیگر جمهوری‌های سابق اتحاد جماهیر شوروی به کشورهای مستقل تبدیل شدند. اما به دلیل اختلاف مرزی از سال 1992 تا 1994 وارد جنگی تمام عیار شدند. 13,000 نفر کشته شدند، بیش از 1,000,000 نفر هم آواره. اختلاف نظر کشورهای جمهوری آذربایجان و ارمنستان بر سر منطقه است به نام قره‌باغ. این منطقه درون خاک جمهوری آذربایجان است، اما اکثریت جمعیتی آن ارمنی هستند و کنترل آن در تمام سالهای قدرت اتحاد جماهیر شوروی از دست باکو خارج بود و این منطقه به شکل خودمختار اداره می شد. جنگ نه تنها تغییری در خودمختاری قره‌باغ ایجاد نکرد، بلکه ارمنستان تمامی مناطق شرقی جمهوری آذربایجان را نیز اشغال کرد. این وضعیت تا امروز ادامه داشته. سابقه درگیری، تلاش‌های شکست خورده برای صلحی با ثبات میان دو کشور و موضع کشورهای مختلف به ویژه روسیه و ترکیه در این مناقشه از ریشه‌های اصلی اضطرابی بین‌المللی هستند. اضطرابی که روز سه‌شنبه جدی‌تر نیز شد، چرا که تنش جدی‌تر شد. مهمترین موضع‌گیری نیز از سوی آنکارا بیان شد. کشوری که از سوی ارمنستان متهم شد یکی از جت‌های جنگنده ارتش این کشور را سرنگون کرده. اگرچه ترکیه این خبر را تکذیب کرد، اما حمایت آنکارا از باکو مسئله ای نیست که دولت ترکیه آن را مخفی کند. از آن جمله این توییت فخرالدین آلتون، سخنگوی رجب طیب اردوغان که سه‌شنبه منتشر شد.
ما امیدواریم که شورای امنیت سازمان ملل پایه محکمی برای حل مشکل بنیان بگذارد. نکته بعدی این که ترکیه کاملا به کمک به آذربایجان برای بازپس گرفتن مناطق اشغال شده و دفاع از حقوق و منافعش بر اساس قوانین بین‌المللی متعهد است. از آن طرف واکنش مسکو نیز میتواند سرنوشت این مناقشه را به کلی تغییر دهد. روسیه در ارمنستان پایگاه نظامی دارد، اما در این حال با آذربایجان نیز رابطه خوبی دارد و همواره سعی میکند هر دو کشور را در گروه کشورهای تحت نفوذش حفظ کند. موضع اصولی کرملین این است که به یک آتش‌بس فوری نیاز داریم. هر گونه بیانیه درباره اشکال مختلف حمایت نظامی نفتی است بر آتش این درگیری. ما کاملا با چنین موضع‌گیری‌های مخالفیم و از همه کشورها به ویژه ترکیه می‌خواهیم که همه توانشان را برای برقراری آتش‌بس به کار گیرند. موضعی که از سوی مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا نیز تکرار شد و او نیز خواستار آتش‌بسی فوری شد. این تصاویر نیز پای ایران را به خبرهای این مناقشه باز کرد. این تصاویر در شبکه‌های اجتماعی منتشر شدند و برخی کاربران مدعی شدند که این کامیون‌ها در حال انتقال تجهیزات نظامی روسیه از ایران به ارمنستان هستند، خبری که از سوی وزارت خارجه ایران تکذیب شد. استاندار آذربایجان شرقی نیز گفت که ارمنستان این کامیون‌ها را از روسیه خریده، اما آنها حاوی تجهیزات نظامی نیستند. در این درگیری موضع ایران محل مناقشاتی است که نتیجه ارتباط فرهنگی و تاریخی ایران با هر دو کشور درگیر است. اما در نهایت در موضع‌گیری رسمی ایران تمامیت ارضی جمهوری آذربایجان را به رسمیت می‌شناسد، اما با جنگ مخالف است و می‌گوید این اختلاف نظر باید از طریق مذاکره حل شود، نه این چنین با توپ و گلوله. کیوان حسینی، بی بی سی. روبن قالیچیان پژوهشگر تاریخ ارمنستان از ایروان پایتخت کشور با ماست و احمد هاشمی پژوهشگر مطالعات دفاعی و راهبردی دانشگاه ایالتی میزوری از واشنگتن دی سی با ما هستند. خوش آمدید هر دوی شما آقایان. آقای قالیچیان، شما خودتون در ایروان هستید، موقعیت رو از نزدیک دنبال میکنید، با وضعیتی که مشاهده میکنید در کشور، آیا باید منتظر جنگ تمام عیار باشیم اونطور که نخست وزیر ارمنستان هشدار داده؟ با حضور قوای ترکیه، مزدورانی که ترکیه فرستاده و امروزه همون هواپیمای F-16 ترکیه که هواپیمای ارمنی رو در هوای ارمنستان مورد حمله قرار داده، این به نظر میرسه که این جنگ به این راحتی تموم شدنی نیست. مدتی طول خواهد کشید. نتیجه چی خواهد بود نمیدونم، ولی با حضور ترکیه این خطر هست که وقتی که ترکیه حضور داشته باشه در اینجا، حضورش همون مانند عراق و سوریه و قبرس و غیره، همون برپا کردن امپراتوری عثمانی است که ارامنه از آن خیلی وقت دارن، چون در همون امپراتوری بود که در سال 1915 میلادی 1.5 میلیون ارمنی کشته شده و سرزمین از ارمنی ها پاکسازی شد. و اگر در قره‌باغ هم ترکیه شریک هستش، این خطر هستش که وقتی که قره‌باغ رو خواستن بگیرن، بقیه بعد از بعدن نوبت ارمنستان خواهد شد از نقطه نظر ترکیه. و ارامنه می جنگن نه برای خاکی که دارن، بلکه برای موجودیت خودشون می جنگن، همونطور قره‌باغی ها، همونطور که شما فرمودین اول برنامه، این منطقه ارمنی نشین بوده و دولتی به اسم آذربایجان قبل از 1918 میلادی در اون منطقه وجود نداشته. آذربایجان فقط در ایران بوده، استانهای ایران بوده. البته این خبر که شما بهش اشاره کردید که ترکیه منهدم کرده، این رو ترکیه رد میکنه. آقای هاشمی، اگر نظر شما درباره این ماجرا چیه، مخصوصا وارد شدن ترکیه به این مناقشه؟ ببینید، این ارتباطی به ترکیه و عثمانی و این مسائل نداره. این قبل از هر چیزی به بحث اشغالگری این سرزمین هست. یعنی ببینید، ارامنه نه تنها قره‌باغ رو اشغال کردن، بلکه 7 استان دیگه‌ای که ارامنی هم درش زندگی نمی‌کنه و بهانه‌ای برای
اشغال اونجاها نداشتن، اونجاها رو اشغال کردن، پاکسازی نژادی کردن و ارامنه‌ای که از لبنان و از سوریه و جاهای دیگه میارن در اون مناطق، حالا ارامنه‌ای که اعضای بازمانده ها و بقایای داشناک و آسالا و گروه های دیگه که هستن اونجا مستقر میکنن. ببینید، سازمان ملل، شورای امنیت سازمان ملل متحد به طور آشکار و واضح در 4 قطعنامه‌ای که صادر کرده میگه که ارمنستان اشغالگر هست، باید این سرزمین های اشغالی رو خاتمه بده، از اونجا عقب نشینی کنه. ببینید قطعنامه 822 853 874 884 خیلی شفاف، خلاصه اینها این هست که اشغال رو پایان بدید، 20% خاک آذربایجان رو شما اشغال کردین، اشغال خاتمه داده بشه. 1,000,000 آذربایجانی آواره شدند، هنوز کم هنوز به شکل آواره، خیلی هاشون در چادرها زندگی میکنن، اونا برگردن به سرزمین های خودشون. قتل عام خجالی و قتل عام های مشابه اون رو که ارامنه مرتکب شدن، اینها باید پاسخگو باشن. و در این قضیه هم که ما میبینیم ارامنه هستن که شروع کننده هستن، با توجه به تحولاتی که در منطقه هست، حالا من بیشتر اشاره میکنم به جزئیاتش، ولی بحث اینجا هست که آذربایجان هم در این 32 سالی که از اشغال میگذره از مذاکره خسته هست، مذاکرات مختلفی بوده، گروه مینسک و غیره، و ولی ارمنستان خواهان ادامه این مذاکرات و حفظ وضع موجود، استاتوس کوو هست، ولی آذربایجان همونطور که گفتم از این وضعیت ناامید هست و میخواد که سرزمین های اشغال شدهش رو در اولین فرصت پس بگیره، چون که از نظر نظامی ما ببینیم آذربایجان در موقعیت بهتری هست، مثل سالهای 1993-94 نیست. آذربایجان بودجه نظامی دفاعی آذربایجان به تنهایی به اندازه کل بودجه کشور ارمنستان هستش. نظر آقای قالیچیان رو در این باره بشنویم. آقای قالیچیان، آقای احمدی میگن که ارمنی ها اشغال کردند اون منطقه رو، نظر شما چیه در این رابطه؟ ببخشید من نمیگم، اینو سازمان ملل شورای امنیت میگه، من قطعنامه ها رو خوندم، گفتن که تمامیت ارزش مال آذربایجان، ولی بحثی از اشغال نبوده، ساکنانش ارمنی هستند. ساکنانش ارمنی هستند، ساکنان قره‌باغ ارمنی هستند، ارمنی بودند و دولتی به اسم آقای قالیچیان صحبتشون رو تمام کنم. آقای هاشمی اجازه بدین آقای قالیچیان صحبتشون تمام کنم، برمیگردیم به شما هم حتما. بفرمایید آقای قالیچیان. شما فرمودید که قره‌باغ از طرف ارمنی اشغال شده، اون سرزمین ارمنی بوده، اشغال شده از کی؟ از دولت آذربایجان، یکی از کشور آذربایجان. قبل از 1900 اونجا آذربایجانی وجود نداشته، از کی اشغال کردن ارمنه اونجا رو، اون منطقه رو؟ وقتی که جمهوری شوروی از هم پاشید، منطقه خود مختار قره‌باغ خواست که مستقل باشه، ولی همون روز هفته اول قوای آذربایجان پایتخت استپانکرت رو بمباران کرد و اون جنگ 1993-94 از اون موقع شروع شد و ارامنه تونستن با سلاحی که نداشتن و سلاحی که از روسیه گرفته بودن، که همون سلاح رو روسیه به آذربایجان هم تحویل میداد، و با هم بجنگن و غالب شوند و قوای آذربایجان، چون ارامنه میجنگیدن برای زندگیشون، نه که برای سرزمین، زمینی قدیتی که زمین نمی جنگیدن. قبل از اون ارامنه و آذری ها در قره‌باغ زندگی با هم زندگی می کردن، ولی وقتی که خواستن مستقل باشن، چون خود مختار بودن دیگه، قول شما خود مختار، منطقه خود مختار بود، از اون موقع قوای مرکزی آذربایجان تصمیم گرفتن نه، اونجا رو باید اشغال کنیم. نتیجتا ارامنه بعد از اینکه بر قوای آذربایجان غالب شدن، یه منطقه دوروبر برای امنیت تهیه کردن. الان آذربایجان، آقای علیف میفرمایند، نه فقط اون منطقه‌ای که خارج از قره‌باغ قرار داره بخواستن در دست آذربایجان باشه، بلکه میگن که قره‌باغ کاملا در دست آذری ها باید باشه، چون سرزمین خودشونه، سرزمینی خودشون که از خودشون از سال 1918 به بعد متولد شدن و روی نقشه ها آمدن. آقای هاشمی، پاسختون به این نظر آقای قالیچیان چیه؟ ببینید، اولا که فکت هایی که میگن اینها واقعیت نداره. آذربایجان در 1919 اعلام استقلال کرد و قبل از اون هم که اون سرزمین به طور تاریخی سرزمین، حالا آن سوی عرس، این سوی عرس، آذربایجان نامیده میشه، تاریخچه هزاران ساله داره. من وارد بحث‌های تاریخی نمیشم، ولی اینکه یک منطقه اکثریتی داره، ببینید ارمنستان یک جزیره‌ای هست داخل خاک آذربایجان، حتی پیوستگی سرزمینی هم با کشور ارمنستان نداره این قره‌باغ کمالات. ببینید اینکه جمعیت اکثر، ببینید شهرهای
اردبیل، تبریز، ارومیه، زنجان و قزوین هم این استان‌ها هم اکثریت ترکی دارن، آذربایجانی دارن. آیا ترکیه یا آذربایجان شمالی باید بیاد اینها رو تصرف کنه؟ اینکه یک جای یا مثلا از این بحث قومیتیش یه خورده فاصله بگیریم. شما اشاره کردین که این مناقشه ربطی به ترکیه نداره. در صورتی که ترکیه تنها کشوری که به صورت علنی حمایت کرده و گفته تمام قد حامی جمهوری آذربایجان میسته، آیا این در واقع مداخله نیست؟ ببینید، ترکیه گام عملی برنداشته. ترکیه میگه که همون قطعنامه های 4 قطعنامه سازمان ملل شورای امنیت اجرا بشه، به اشغال پایان داده بشه، به قتل عام پایان داده بشه، قره‌باغ و اون 7 استانی که یک شهروند ارمنی نداره، اینها قره‌باغ رو شاید، البته توجیه قابل قبول نیست، توجیه دارم، ولی سرزمین های دیگه آذربایجان چی؟ اینها طاووس که اصلا ربطی نداره. این در اون جنگ قبلی که شروع شد، ارامنه خواستن اون مناطق لوجستیکی در واقع خطوط لولا رو هدف قرار بدن. بحث اینها نیست، بحث این هست که این اشغالگری ترکیه داره میگه باید پایان داده بشه. این فقط ترکیه نیست، افکار عمومی جمهوری آذربایجان هم اینو میگن، افکار عمومی آذربایجان جنوبی، آذربایجان جنوب ارس هم همین رو میگن، میگن که این خفت، این خاری، این وضعیتی که 30 خورده سال مذاکره باید به یک پایانی برسه و باید به نظر آقای قالیچیان میخوام به این صحبت شما جواب بدم. بفرمایید آقای قالیچیان. اجازه بدید مروق بگید. وقتی به ترکیه میفرمایید که میگن قطعنامه ها رو باید در نظر بگیرن اجرا کنن، این نیست. آقای اردوغان عملا اعلان کرده که ما طرف آذربایجان هستیم و تا آنجایی که لازمه هم با اسلحه هم با کمک مستقیم دخالت خواهیم کرد. و اول کمک مستقیمشون که هواپیمای F-16 شونه که دارن پرواز میکنن، این غیر مستقیم نیست، این دخالت مستقیمه که چند هزار مزدور رو فرستادن به آذربایجان. در جنگ هایی که بعد از 1994 پس از آتش بس اولیه انجام شد، دو دفعه آذربایجان سعی کرد دوباره قره‌باغ رو بگیره و نتونست، و این بار هم اجرانی این جنگ هم شروع نمیشد اگر ترکیه به آذربایجان اطمینان نمیداد که من طرف شما هستم، من کمکتون خواهم کرد. آذربایجان به تنهایی این جنگ شروع نمی‌کنه. آقای قالیچیان، آقای هاشمی هم اشاره کردن به افکار عمومی، افکار مردم. بسیج نیروها شده در ارمنستان، تا چه حد مردم ارمنستان درگیر ماجرا هستند، یا این درگیری فقط یک درگیریه بین دو تا حکومت؟ ببینید، مردم ارمنستان و قره‌باغ یه مردم هستن، همه ارمنی هستن، و مردم ارمنستان همونقدر دخالت میکنن، احساس میکنن خطر رو تا مردم قره‌باغ. هیچ فرقی نمیکنه. وقتی که قتل عام ارمنی شد در 1915، هیچ تشخیص نمیدادن بین ارمنی قره‌باغی و ارمنی وان یا ارمنی ارمنستان اکنونی، هیچ فرقی نمی کرد. اونه که روز اولی که جنگ شروع شد در ایروان 10,000 نفر از جوانان رفتن ثبت نام کردن که در صورت لازم به جبهه بروند، و همونطور 20,000 ارمنی که ساکن روسیه هستن خواستن که برن در جبهه کمک قره‌باغ. اونه که این یک مردم هستن. بله، عذرخواهی میکنم صحبتتون قطع کردم آقای قالیچیان. اگر میشه هر دوی شما آقایون خیلی کوتاه اگر بتونید بگید که مثلا 30 ثانیه که آینده این درگیری به نظر شما به کجا میرسه. آقای هاشمی شما بفرمایید. ببینید، آینده مطمئنن این که ارمنستان الان داره نیروهای آسالا رو از لبنان یا نیروهای داشناک رو از سوریه داره وارد میکنه، یا حتی میبینیم که گزارشهایی از پی‌ای‌دی و پی‌کی‌کی اینها رو داره وارد قره‌باغ میکنه، ترکیب جمعیتی اونجا رو برمیزنه. این راه حل نخواهد بود. راه حل با توجه به اینکه الان هم حتی روسیه هم مثل سابق نیست که تمام به طور کاملا در پشت ارمنستان قرار بگیره. ما میبینیم که روسیه به دلیل این بعد از 2018 اون تحولات انقلاب رنگی که رخ داد با پاشینیان ازش راضی نیست و در واقع تا حدی عقب نشینی کرده، و الان راه حلی که میمونه این هست که به اشغال خاتمه داده بشه، نه اینکه نیروهایی از این ور اونور آورده بشه. اگر در ایروان بسیج عمومی وجود داره برای جنگ، خب من همینطور که گفتم در فضای مجازی هم ما میبینیم که نیرو آذربایجانی های سراسر دنیا از تبریز، ارومیه، زنجان و قزوین، جاهای دیگه هم هستن، در فضای مجازی اعلام کردن که اگر مرزها باز بشه، اگر لازم باشه میرن برای جنگیدن. ما یعنی ملت آذربایجان طرفدار جنگ نیست،
طرفدار این هست که مصالحه باشه، مصالحه باشه، ولی این برای همیشه نه، 30 خورده سال هست که مذاکره هست. ارامنه همین امروز اگر عقب نشینی کنن به سرزمین خودشون اشغال رو خاتمه بدن، به طور تاریخی ترک‌ها، آذربایجانی‌ها و ارامنه روابط دوستانه‌ای داشتن و ارتقای موقعیت داشتن و باز میتونه صلح برقرار بشه. متشکرم از شما آقای هاشمی. آقای قالیچیان، شما هم اگر ممکنه جمع‌بندی بکنید کوتاه لطفا. البته آقای هاشمی فرمودن که ارامنه ارمنستان مزدوران را وارد کرده. هیچ مزدوری وارد ارمنستان نشده. همه کسانی که در جنگ هستن مردم ارمنستان و مردم قره‌باغ هستن. اینا ترکیه است که چند هزار نفر مزدور فرستاده اینجا. و مسئله تا اونجایی که آقای علیف میخوان که قره‌باغ در جزء سرزمین آذربایجان باشه، مورد حل نخواهد شد. چون ما میدونیم که وقتی که یک سرباز آذری که در مجارستان یک سرباز ارمنی رو زیر کشت با تبر سرش رو برید، وقتی که برگشت به آذربایجان اونو به عنوان یک قهرمان استقبال کردن، زمین دادن، نمیدونم ماشین دادن. خطرناکه اگر دست آذری ها بیفته، قره‌باغ دست آذربایجان بیفته، مردم قره‌باغ از بین خواهند رفت. متشکرم. از کشی خواهد شد. متشکرم از توضیحات شما. تمام مردم آذری ها این تحت این تاثیر این پروپاگاند هستند که ارامنه آدم کشند. ممنونم از هر دوی شما، آقایان روبن قالیچیان پژوهشگر تاریخ ارمنستان و احمد هاشمی پژوهشگر مطالعات دفاعی دانشگاه میزوری. خیلی متشکرم از هر دوی شما آقایان که شرکت کردید در برنامه. ممنونم. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در سخنرانی ویدیویی‌اش خطاب به مجمع عمومی سازمان ملل متحد از وجود یک انبار تسلیحاتی حزب الله لبنان در منطقه نزدیک به چند مخزن گاز در بیروت خبر داده. آقای نتانیاهو با نشان دادن عکس‌های گفت که این انبار فاصله زیادی از چند ساختمان و محله مسکونی ندارد و از مردم لبنان خواست در این باره به حزب الله لبنان و ایران اعتراض کنند. همکارم جیار گل با ماست. جیار، تو جزئیات سخنرانی امروز رو دنبال کردی، چه جزئیات بیشتری داشتیم از این سخنرانی؟ خود بیشتر توضیح بده. پریزاد، آقای نتانیاهو صحبتاشو با این خبر خوب از خاورمیانه شروع کرد که این صلح تاریخی بعد از 25 سال با دو کشور عربی، بحرین و امارات متحده عربی، از اون صحبت کرد و گفت، نوید داد که ارتباط و مبادلات اقتصادی و تکنولوژی با این کشورها در سطح بالای توسعه پیدا خواهد کرد. و همچنین خب از آقای ترامپ تشکر کرد که از برنامه توافق هسته‌ای برجام بیرون کشید و همچنین گفت خب این توافق باعث شده بود که میلیاردها دلار پول برای ایران آزاد بشه و ایران این دلارها رو در گروه‌های نیابتی در منطقه، در یمن، در سوریه، غزه، عراق و لبنان سرمایه گذاری کرده بود. میشه گفت پریزاد ایشون مخاطبای خاص خودشو داشت. از یک طرف فراموش نکنیم دولت خود آقای نتانیاهو یک دولت ائتلافی است، قراره تا یک سال دیگه آقای گنس رهبر احزاب مخالف نخست وزیر بشه و حتی بعضی‌ها میگن ممکنه به یک انتخابات دیگه هم بخوره. فراموش نکنیم ما 3 دوره انتخابات داشتیم که به نتیجه نرسید. به همین جهت ممکنه این صحبتاش مخاطبش داخلی بوده باشه و از طرف دیگه هم میخواست نقش آقای ترامپ و سیاست‌های ایشون رو برجسته بکنه. ایشون اشاره کرد، گفت زمانی که آقای ترامپ با اون سیاستات مثلا اعلام بیت المقدس یا اورشلیم به عنوان پایتخت اسرائیل یا به رسمیت شناختن بلندی‌های گولان که بخشی از خاک سوریه بوده در اشغال اسرائیل برای در سال‌ها، آمریکا اونو به رسمیت شناخت. خیلی‌ها گفتن این پایان پروسه صلح. ایشون گفت اما اینجوری نشد. نه تنها پایانی برای صلح نشد، خیلی از کشورهای عربی رو به طرف اسرائیل کشان و در حقیقت میشه گفت در آستانه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا ایشون خواست نقش آقای ترامپ رو برجسته بکنه و قطعاً صحبت‌های ایشون در میان مسیحیان انجیلی یا اوانجلیکال، اینا خیلی که نفوذ دارن در آمریکا، میتونه در انتخابات آینده در میان یهودیای آمریکا هم تأثیر بگذاره. اما به باور من مهمتر از همه پیامی که ایشون داشت برای کشورهای عربی بود که ایران خطری برای منافع اونا، برای بقای اوناست، نه اسرائیل. اهداف به حال منافع اسرائیل و این کشورها در یک راستا هستند و اونا هم باید با اسرائیل
هماهنگ بشن علیه ایران. حالا ما بخش‌هایی از صحبت‌های ایشون رو با هم ببینیم و بشنویم، بعد با شما خواهم بود. اول از همه من قدردانی میکنم از پرزیدنت ترامپ که از اون توافق اشتباه هسته‌ای با ایران خارج شد. من اون زمان که با ایران این توافق امضا شد تنها کسی بودم که با اون مخالفت کردم. من باش مخالفت کردم برای اینکه توافق ایران جلوی دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای رو نگرفت، بلکه راه ایران رو برای رسیدن به سلاح هسته‌ای هموار کرد. من محدودیت‌هایی را که بر علیه برنامه هسته‌ای ایران اعمال شد گفتم موقت هستم و اینها تأثیری در تغییر رفتار ایران نخواهند داشت. اما حالا ایران همان محدودیت‌های اندک رو هم زیر پا گذاشته و به خاطر اینکه این کار رو کرده، حالا به اندازه کافی در طی چند ماه گذشته اورانیوم غنی‌سازی شده کافی برای تولید دو بمب هسته‌ای خواهید داشت و حالا هم کار رو نسل جدید سانترفیوژهای شروع کرده که قدرت غنی‌سازی اورانیوم رو چند برابر خواهد کرد. خانم‌ها و آقایان، هیچ سوالی باقی نمانده. شک نکنید که ایران به دنبال سلاح هسته‌ای است. خوشبختانه پرزیدنت ترامپ فهمید که این توافق هسته‌ای چقدر فاجعه بار بود. او از این پیمان خارج شد و تحریم‌های را اعمال کرد و دنیا را در برابر این دوراهی قرار داد که یا با ایران داد و ستد بکنین یا با آمریکا داد و ستد بکنین. قاسم سلیمانی تروریست شماره یک را کشت و وقتی هفته گذشته تحریم تسلیحاتی ایران منقضی شد، مجدداً تحریم‌های سازمان ملل را علیه ایران اعمال کرد. ما با کشورهای عرب دیگر هم داستان هستیم برای اعمال سختگیری‌های بیشتر علیه ایران. وقتی عرب ها با ما توافق بکنن، کشورهای دیگر با توجه بکنن. اسرائیل از همه اعضای شورای امنیت سازمان میخواهد که در کنار آمریکا بایستند در برابر تجاوزگری ایران و از ایران بخواهند که برنامه تولید سلاح‌های هسته‌ای خود را یک بار برای همیشه کنار بگذارد. در کنار آمریکا بایستید برای مقابله با بزرگترین خطری که پیش روی صلح است. بخش از سخنرانی بنیامین نتانیاهو بود در مجمع عمومی سازمان ملل. ژیار، ما فقط به ایران آقای نتانیاهو اشاره نکرد، به نقش حزب الله در منطقه اشاره کرد و همینطور در تحولات لبنان. چه گفت؟ خب اشاره ایشون از همون ابتدا میشه گفت حزب الله رو در کنار ایران قرار داد و همچنین خطرات گروه‌های نیابتی وابسته به ایران رو برای صلح در منطقه و کشورهای منطقه بخصوص کشورهای عربی اونا رو برجسته کرد و ایشون به یک نحوی هم یک جوری درباره انفجارهای همین هفته گذشته در لبنان صحبت کرد که ممکنه انفجار بزرگ و وحشتناکی مثل ماه گذشته دوباره اتفاق بیفته. ایشون به انبار تسلیحات حزب الله اشاره کرد که در مناطق، به گفته ایشون، در مناطق مسکونی اونا رو انبار کردن. پریزاد، بخش دیگه ای از صحبتهای ایشون رو درباره حزب الله با هم بشنویم. روت را هفته ماه گذشته دیدیم. این بندر بیروت هست. 200 نفر کشته شدن، هزاران نفر زخمی شدن و نزدیک به 250,000 نفر بی خانمان شدند. این جاییست که انفجار بعدی میتواند اتفاق بیفتد. این یک محله در بیروت هست به نام تناخ، در نزدیکی فرودگاه بین المللی بیروت، و اینجاست که حزب الله لبنان یک انبار تسلیحاتی را در اختیار دارد. این انبار تسلیحاتی درست در کنار یک شرکت گاز واقع شده. اینها هم کپسولای گاز هستند. همینجا با یک فاصله کوتاه از یک مخزن گاز، از یک شرکت گاز و در نزدیکی چند خانه مسکونی، در همین نقطه، این محله جایی هست که ما متوجه شدیم که انبار تسلیحاتی حزب الله وجود دارد. اجازه بدید من راه ورودی این انبار تسلیحاتی رو نشون بدم. این اون شرکت گازه و این هم یک سلاح، یک ماده منفجر است که پشت این در واقع شده. اما من به مردم این محله در بیروت میگویم که ما باید الان دست به کار بشیم. شما باید اعتراض بکنید، برای اینکه اگر این انبار منفجر بشه، شما یک فاجعه دیگر رو در پیش خواهید داشت. من به شما میگم که اسرائیل نمیخواد به شما آسیب بزنه، اما ایران میخواد به شما آسیب بزنه. ایران و حزب الله عمدن شما و خانواده شما رو در خطر قرار داده و شما باید بسیار روشن بکنید کاری که ایران حزب الله کردن غیر قابل قبوله. شما باید به ایران و حزب الله لبنان بگین این انبارها رو برچینید. البته شیخ حسن نصرالله، دبیر کل حزب الله لبنان، این سخنان رو تکذیب کرده. گفته که سید حسن نصرالله گفته که میخواد حزب الله رو در مقابل دولت لبنان قرار بده. ژیار، آقای نتانیاهو گفته که بقیه کشورها هم به دنبال عادی سازی روابط امارات و بحرین قراره که روابطشون رو عادی بکنن. آیا این به خاطر نگرانی از ایرانه یا به خاطر
تأثیر جو انتخابات در آمریکا؟ و ببینید قطعا سیاست های آقای ترامپ، فشارهایی که آمریکا به کشورهای عربی همچنین وعده وعیدهایی مثل کمک تسلیحاتی به این کشورها میتونسته مؤثر بوده باشه، اما به باور من چیزی که باعث شده که کشورهای عربی رو به سوی اسرائیل بکشونه، خطراتی که اینا از طرف ایران احساس میکنن، خطراتی در برنامه موشکی ایران، برنامه هسته‌ای ایران و هم مهمتر از همه گروه‌های نیابتی ایران، گروه‌های شبه نظامی که در کشورهای منطقه هستن. بسیاری از این کشورهای عربی، امیرنشین‌ها و پادشاهی، بقای خودشون رو از طرف ایران در خطر می‌بینن، ایران رو به عنوان خطری برای بقای خودشون می‌بینن، نه اسرائیل. و به باور من و بسیاری کسانی که این منطقه رو دنبال کردن، معتقد هستن این سیاست‌های ایران بوده که این کشورهای عربی رو به طرف اسرائیل سوق داده. متشکرم از توضیحات جیار گل، همکارم خبرنگار امور بین‌المللی بی بی سی با ما. ممنونم. امیر کویت شیخ صباح احمد صباح در سن 91 سالگی درگذشت. او بیش از 14 سال زمانداری امیرنشین را در حاشیه خلیج فارس بر عهده داشت و پنجمین امیر کویت بود. شیخ صباح حدود 3 ماه در بیمارستان در آمریکا بستری بود. پیکر او برای خاکسپاری به کویت منتقل شده. به جای شیخ صباح، برادر کوچکترش شیخ نواف احمد امیر کویت اعلام شده. مهرداد فرهمند نگاهی دارد به کارنامه سیاسی شیخ صباح. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه. خبری که وزیر دربار شخصا در تلویزیون قرائت کرد غیر منتظره نبود. دو ماه و نیم پیش که امیر برای درمان به آمریکا رفت، امید چندانی به بازگشت او نمی رفت. شیخ صباح به پیر دیپلمات های عرب معروف بود. اندک مدتی پس از آنکه کویت از بریتانیا مستقل شد، سکان وزارت امور خارجه این امیرنشین نوپا را به دست شیخ صباح دادند. او تا زمانی که خودش امیر شد، وزیر و معمار سیاست خارجی کویت بود. یعنی بیش از 4 دهه. پس از آن هم همان بنای سیاست خارجی را که پیریزی کرده بود، حفظ کرد. بنایی استوار بر محافظه‌کاری و تنش‌گریزی. شیخ صباح کشتی سیاست خارجی کویت را از طوفان‌های بزرگی گذراند. از جنگ عرب و اسرائیل گرفته تا انقلاب در ایران و جنگ ایران با عراق. در زمانی که موضوع استقلال بحرین مطرح بود، شیخ صباح مذاکره با ایران را برای دست کشیدن از بازگشت بحرین به ایران بر عهده داشت. در زمان جنگ عراق، سیاست کویت پشتیبانی عراق بود، اما شیخ صباح کوشید میانجیگری هم بکند تا اینکه کشور خودش هم به بلای صدام دچار شد. در زمانی که آمریکا بار دیگر کویت را پایگاه حمله به عراق، این بار با هدف برانداختن صدام کرد، شیخ صباح علاوه بر وزیر خارجه، نخست وزیر و عملاً اداره کننده اصلی کشور هم بود. 3 سال بعد امیر شد. در دوران زمامداری شیخ صباح، جهان عرب وارد عصر تازه‌ای شد. عصر جنگ‌های نیابتی همسایگانش و رقابت‌های منطقه‌ای. عصر القاعده و داعش و خیزش‌های عربی. شیخ صباح کوشید کشورش را از همه این تنش‌ها دور نگه دارد. وارد صف‌بندی‌ها نشود. 3 سال پیش که عربستان و امارات و بحرین قطر را محاصره اقتصادی کردند، شیخ صباح با همه مطلق‌هایی که شنید، حاضر نشد به این صف‌بندی وارد شود. در اواخر عمر هم علاقه به صفی نشان نداد که همسایگانش برای دوستی با اسرائیل بستند. شیخ صباح هنگامی که امیر کویت شد، کشوری را تحویل گرفت که در آزادی‌های سیاسی و اجتماعی در حاشیه خلیج فارس پیشتاز بود. امیرنشینی با مجلس قانونگذاری منتخب، احزاب سیاسی فعال با تفکرهایی از اخوان المسلمین تا بنیادگرایان سلفی، از هواداران حزب الله و ایران تا طایفه شیعیان شیخی، همگی هم قانونی و دارای نمایندگی در مجلس. آزادی بیان بهتر از بقیه حاشیه خلیج فارس برقرار در عین حفظ بافت محافظه‌کار جامعه کویت. این وضعیت در دوران زمامداری شیخ صباح ادامه یافت، هرچند به باور منتقدانش پس رفت‌هایی داشت. با این حال شیخ صباح نام خود را در عرصه آزادی‌های سیاسی در تاریخ کویت ثبت کرد. در زمان زمامداری او که از دوران نخست وزیریش آغاز شد، زنان برای نخستین بار نماینده مجلس شدند، سپس به وزارت هم رسیدند. مرتضی فرهمند، بی بی سی.
علیرضا نوریزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لندن با ما هستند. آقای نوریزاده، شیخ صبا یکی از بزرگان دیپلماسی جهان عرب شناخته میشد، معمولا هم نقش میانجی رو بازی میکرد. حالا با مرگ او آیا در شرایط پرتنش منطقه در واقع جای خالیش احساس خواهد شد؟ با درود به شما و بینندگان عزیز، بدون تردید جای خالی شیخ صبا تا مدت ها حس خواهد شد. مردی که بیش از 70 سال در صحنه سیاسی کشورش و خاورمیانه و گاچهان بود، روزگاری که هیچ کشور حاشیه خلیج فارس جرأت نمیکرد با اتحاد شوروی رابطه داشته باشه، شوروی در کویت سفارت داشت و شیخ صباح در تعامل باهاشون بود. همگاه سیاست خردمندانه‌ای رو داشت. آنچه در جریان جنگ ایران و عراق، انقلاب ایران و جنگ ایران و عراق از او دیدیم واقعا تحسین برانگیز بود و همه اینها از او یه شخصیت ویژه‌ای ساخت. همه با او دوستی داشتن به نوع. عربستان و قطر درگیر بودن، اما امیر قطر پیام‌های خصوصیشو برای او می‌برد. همطور جمهوری اسلامی با عربستان، و نگاه بکنیم که در جریانی که در کویت بمب‌گذاری شد، امیرش مورد سوء قصد قرار گرفت، امیر قبلی، توسط آقای عماد مقنیه و اون گروهشون، باز این کویت بود که موفق شد موازنه رو حفظ کنه. هواپیماهاش به ایران رو بوده شد، باز هم خشونت رو انتخاب نکرد. همیشه خردمندانه خودش میگفت ما یک کشور کوچکی هستیم که باید با طوفان‌ها آرام برخورد بکنیم. برها 14 سال امیر بود، بیش از 50 سال اداره سیاست خارجی و گاه داخلی رو بر عهده داشت و 20 سال قبل از اونم، حتی زمانی که کویت مستقل نشده بود، در ریاست دایره‌ای که مسئولیت‌های فرهنگی و اطلاعاتی رو داشت فعالیت کرد برای کشورش. روابطش با ایران چطور بود و مرگش چه تأثیری میتونه بگذاره رو سیاست کلی کویت با ایران؟ ببینید، با ایران شیخ سوال احمد به دیدن آقای خمینی اومد برای تبریک گویی، و آقای خمینی خیلی رفتار بدی باش داشت، به گونه که حتی صادق قدس‌زاده خیلی افسرده و آزرده شد. آقای خمینی تند حرف زد، بعدم پاشو در اتاق رفت بیرون. و این ولی شیخ صبا تلاش کرد در رأس دیپلماسی کویت ارتباط با ایران حفظ بشه. امیر کویت رو به ایران ببردن یا تلاش کردن برای که مقامات ایرانی رو در کویت پذیرا شدن، تمام اینا جزء ویژگی های این شخصیت بود. و تا امروز هم نگاه بکنیم، جمهوری اسلامی کمتر به این همسایه حمله کرده، در حالی که با بقیه مشکلات کم و بیش بالا پایینی داشته، ولی کویت ویژگی های خاص خودش رو داره. الان کسی که جای اومده برادرشه، برادر او هم شخصیتی است که از سال 1962 در کار سیاست بوده، آدم با تجربه است. اما گمان میره که فقط ما با شیخ نواف رو نبینیم. الان شیخ ناصر پسر شیخ صبا هست که وزیر دفاع بوده، احتمال داره او نیز شریک قدرت باشه یا در مقام ولیعهد آیند. اشاره کوتاهی کردیم به خط مشی سیاسی شیخ نواف. اگر نگاه بکنیم به اینکه کویت موضعش در قبال بقیه کشورها چیه، کویت هنوز اسرائیل رو تهدید تلقی میکنه، عادی سازی روابط کشورهای عرب با اسرائیل رو محکوم کرده، آیا تغییر در این نگاه ایجاد خواهد شد با شیخ نواف؟ میدونید کویت یه ویژگی خاص داره. سازمان آزادی بخش فلسطین در کویت تشکیل شد. آقای عرفات از کویت بلند شده، گویی که در جریان اشغال کویت کویدی ها آزرده شدن از فلسطینی ها به خاطر حمایتشون از صدام، ولی بعدن ابو مازن با خردمندی رفت، عذرخواهی کرد، دلجویی کرد و روابط در بهترین شکلش ادامه پیدا کرد. کویتی ها و سعودی ها آخرین کشورهای عربی خواهند بود که با اسرائیل رابطه برقرار میکنند. سرانجام این رابطه برقرار خواهد شد، اما فقط در زمانی که دولت فلسطین نیز واقعیت پیدا کنه، حالا یا در نوشته یا در عمل دولت فلسطین مستقل هم معنا پیدا کنه. متشکرم از توضیحات شما. علیرضا نوریزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لندن با ما، ممنونم.
صادرات نفت ایران هرچند بر اثر تحریم‌های آمریکا به شدت کم شده، اما هرگز به صفر نرسیده. امروز سخنگوی دولت در واکنش به گزارش تازه رویترز درباره افزایش تقریباً دو برابری صادرات نفت ایران در ماه جاری میلادی تاکید کرده که ایران آمارش را ارائه نخواهد کرد و چنین گزارشی را تحریک‌آمیز خوانده. اما ایران چگونه نفتش را زیر سایه تحریم‌ها صادر می‌کند؟ گزارشی ببینیم از شبنم شعبانی. سایه سیاه کرونا هنوز بر پهنه بازار نفت جهان گسترده است. چرخ صنعت در دنیا آهسته تر می گردد و نفت کمتری لازم دارد. در ایران اما کرونا مانع اصلی فروش نفت نیست. تحریم های آمریکا است که مستقیم و غیر مستقیم فروش و درآمدهای نفت ایران را کاهش داده. از زمان خروج آمریکا از توافق هسته‌ای صادرات روزانه 2.5 میلیون بشکه نفت ایران به شدت سقوط کرد. در ماه می گذشته میانه بهار پیش بر اساس تخمین‌ها ایران تنها توانسته 100 هزار بشکه نفت در روز صادر کند و در اوت ماه گذشته میلادی تخمین زده می‌شود که ایران تنها بین 300 هزار تا حداکثر 750 هزار بشکه نفت صادر کرده باشد. راه‌های جدیدی باز کنیم و صادرات مویرگی رو بتونیم عمل کنیم. صادراتی که به گفته وزیر نفت ایران آسان انجام نمی‌شود. ما درگیر یک جنگ نابرابر. با این همه به نظر می‌رسد حجم این صادرات مویرگی در ماه جاری به دو برابر ماه اوت رسیده باشد. رویترز در گزارش تازه خود به نقل از سه منبعی که تنها از یکی از آنها یعنی تانکر ترکرز نام می‌برد، میگوید صادرات نفت ایران در سپتامبر چیزی بین 400 هزار تا 1.5 میلیون بشکه در روز بوده. تخمینی که البته دقیق نیست و عمدتاً بر مبنای رهگیری کشتی ها انجام می شود. در خصوص این تخمین ما فکر کنیم که این در واقع خیلی بیش از آن چیزی هستش که ایران در واقعیت در بازار نفت میفروشه و صادر میکنه. دلیلش این هستش که روش های ارزیابی تنک ترکرز به اصطلاح خیلی قابلیت خطا داره، روش های کاملا چشمی و از روی تصاویر ماهواره‌ای هستش و در این حال آن چیزی رو که اینها میشمورند با روش های ویژوال و گرافیکی بارگیری کارگو هستش و تقریبا همه اینها رو بعد از اینکه کشتی از ایران فاصله میگیره، حالا اگر دور بفرزن که درست حساب کرده باشن دیگه نمیدونم به کجا میره. بنابراین عدد واقعی خیلی کمتر از اون و شاید به طور میانگین در 6 ماه اول 2020 250 تا 300 هزار بشکه باشه بر خلاف 800 تا 900 هزار بشکه که اینها اندازه گرفتن. ایران برای جلوگیری از شناسایی و انسداد روش‌های صادرات نفتیش هیچ جزئیاتی از چگونگی آن ارائه نمی‌دهد. از همین تریبون درخواست سخنگوی دولت ایران حتی امروز تاکید کرده که ایران آمار دقیقش را ارائه نخواهد کرد. علی ربیعی ظاهراً در واکنش به گزارش رویترز گفته ایران بدون شک برای صادرات نفتش دست روی دست نخواهد گذاشت، اما انتشار چنین خبرهای به گفته او تحریک کننده‌ای شاید خیرخواهانه نباشد. اما ایران زیر سایه تحریم‌ها چگونه درآمد نفتی دارد؟ روش‌های احتمالی ایران عمدتاً اینها هستند: تخفیف چشمگیر برای ترغیب مشتریان به خرید، کسب درآمد از سواپ نفتی، انتقال کشتی به کشتی و فروش نفت روی آب، جابجایی نفت با دستکاری بارنامه کشتی‌ها. علاوه بر اینها در مقاطعی روابطی با کشورهایی مانند ونزوئلا و فروش نفت و میعانات هم درآمدهای مقطعی برای ایران به همراه داشته. ما چون اتکامون به نفت، حالا خواسته یا ناخواسته، با اراده خودمون یا با تحمیل دشمن، به هر حال چون اتکای ما به نفت خام کمتر شده، حتما خسارت‌های ما کمتر خواهد. تا در روابط تهران و واشنگتن بر پاشنه این روزها بچرخد، شاید راه درازی مانده باشد تا مویرک‌های نفت ایران به شریان‌های پیشین تبدیل شود. شبنم شعبانی، بی بی سی.
اولین مناظره میان دونالد ترامپ و جو بایدن، نامزدهای احزاب جمهوری خواه و دموکرات در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا امشب در کلیولند ایالت اوهایو برگزار می شود. قرار است این دو نفر در مجموع 3 مناظره تلویزیونی داشته باشند. با این حال به گفته تحلیلگران تا کنون فقط 10%، یعنی حدود 10% رای دهندگان درباره رایشان تصمیم نگرفتند و به همین دلیل پیش بینی می شود که این مناظره ها در مشخص کردن نتیجه انتخابات تأثیر چندانی نداشته باشد. خشایار جنیدی گزارش می‌دهد. دانشگاه کیس وسترن ریزرو در کلیولند اوهایو. اینجا صحنه نخستین مناظره دو نامزد ریاست جمهوری دموکرات و جمهوری خواه در انتخابات سال 2020 آمریکا است. دونالد ترامپ و جو بایدن بر روی این صحنه به مسافه هم خواهند رفت. به خاطر پروتکل‌های بهداشتی تماشاچی چندانی در اینجا حاضر نخواهد بود، ولی میلیون‌ها نفر در خانه‌هایشان از طریق تلویزیون بیننده این مناظره خواهند بود. رخدادی که هواداران دونالد ترامپ و جو بایدن هفته هاست منتظر آن هستند. پیش بینی میکنم آقای بایدن درباره سابقه مالیاتی آقای ترامپ صحبت کنه و درباره ایجاد همبستگی. آقای ترامپ درباره اهمیت نظم و قانون حرف میزنه. مناظره اول ریاست جمهوری به مدت 90 دقیقه برگزار میشود و دو نامزد به سوالهای مجری درباره 6 موضوع مشخص پاسخ خواهند داد که عبارتند از سابقه مالیاتی دو نامزد، انتصاب قاضی جدید دیوان عالی، مدیریت همگیری ویروس کرونا، وضع اقتصاد، اعتراض‌های نژادی و سلامت انتخابات. این مناظره در حالی برگزار می‌شود که جو بایدن در نظرسنجی‌ها در سطح ملی و همینطور به طور کلی در ایالت‌های کلیدی از وضع بهتری نسبت به دونالد ترامپ برخوردار است. با این حال به نظر نمی رسد این مناظره در مشخص کردن نتیجه انتخابات چندان تعیین کننده باشد. مناظره ها قرار نیست نظر خیلی ها را عوض کنه. کمتر از 10% مردمان که هنوز تصمیم نگرفتن. این در حالی است که رأی‌گیری پستی و همینطور رأی‌گیری زود هنگام در بعضی از ایالت ها از همین حالا آغاز شده. دونالد ترامپ که در هفته‌های گذشته در سخنانش تصویری کون‌ذهن، فرتوت و خواب‌آلوده از جو بایدن ترسیم کرده، بدون اینکه تمرین چندانی داشته باشد، برای رویارویی با حریفش به اوهایو می‌رود. به گفته تحلیلگران، همین سخنان باعث شده از جو بایدن انتظار کمتری وجود داشته باشد و کار او در این مناظره آسان‌تر از آقای ترامپ باشد. سبک و سیاق دونالد ترامپ در مناظره شناخته شده است. او 4 سال پیش در رویارویی با هیلاری کلینتون نشان داد حاضر جواب است، خود را سانسور نمی‌کند و بی‌رحمانه به نقاط ضعف حریف می‌تازد. تحلیلگران می‌گویند اگر جو بایدن بخواهد امشب از این میدان سالم خارج شود، نباید ابتکار عمل را از دست بدهد. خشایار جنیدی، BBC، واشنگتن. یادآوری بکنم که مناظره نامزدهای ریاست جمهوری آمریکا رو میتونید زنده امشب از تلویزیون فارسی BBC دنبال کنید. البته میشه فردا صبح 4:15 صبح به وقت تهران، 5:15 به وقت کابل و 5:45 به وقت دوشنبه. اما گلازین، خواننده ایرانی، به تازگی آهنگ تازه‌ای منتشر کرده به اسم بترس از من. عنوان این ترانه از کجا میاد؟ چرا این روزها منتشر شده و چطور تولید شد؟ همه اینها رو از خواننده میپرسیم، اما اول بخشی از این ترانه رو بشنویم. با ادامه گل و قتل چکاوت نمیتونی بترسونی کسی رو، قناری عمریه از توی زندون میخونه نغمه آزادگی رو،
رجز میخونی از مرگ و مجازات، رجز میخونی از زنجیر و میله، تموم ترست از اینه ببینی که پروانه نمونده توی پیله، به ترس از گلازین از لس آنجلس آمریکا با ماست. گلازین جا خوش آمدی به برنامه. چه چیزی باعث شد که این ترانه رو بخونی؟ ماجرا از کجا شروع شد؟ ممنونم. سلام به شما و بینندگان عزیزتون. من در ایران به دنیا اومدم و در ایران بزرگ شدم، در ایران تحصیل کردم و بعد به دلیل ادامه تحصیل، به دلیل آزادی خوندن به خارج از ایران مهاجرت کردم. همونجوری که در آهنگ خودم بودم اونجا میگم، من در ایران بودم و با همه این موضوعهایی که داره در ایران اتفاق میفته دست و پنجه نرم کردم و تجربه کردم از نزدیک، و مدت ها بود که من همیشه دوست داشتم، دغدغه داشتم که موضوعهای اینچنینی رو بخونم، آهنگهای اینجوری با این سبک با این موضوع بخونم، ولی موضوعهای بزرگ این چنینی اصولا یک کیفیت ترانه و یک در واقع کیفیتی از موسیقی میخواد که شاید تا الان من پیدا نکرده بودم. شاید با ترانه سراهایی که آشنا شده بودم این کیفیت رو نداشتن و شاید خودم به اون پختگی نرسیده بودم که بتونم یک سری آهنگ‌های اینجوری رو اجرا کنم، و بنابراین این دلیلی بود که من این ترانه و این ترانه و این آهنگ رو با این موضوع خوندم. متن ترانه رو خودتون نوشتین؟ ترانه از کیانای عزیزه و موسیقی از شوبرت آواکیان عزیز. و اینکه این کار تولیدش چقدر وقت گرفت؟ خیلی طول کشید آیا؟ و موضوعات کرونا روش تاثیر نذاشت؟ راستش رو بخواین من روی یک آلبوم اجتماعی دارم کار میکنم که آهنگ‌های تازه از این آلبوم اومده بیرون. همونطوری که اشاره کردم خودم بودم اونجا، بهترین آبی که برای دختر آبی سحر جان عزیز خوندم، خداوندا و الانم به ترس از من. در طول یعنی پروسه‌ای که داره انجام میشه یک مقدار طولانی شده به دلیل کرونا، مخصوصا برای به ترس از من، به دلیل اینکه ما به گروه کور احتیاج داشتیم و خب به خاطر یک سری چیزهایی که باید انجام میدادیم، یه سری فاصله گذاری های اجتماعی، نمیتونستیم همه گروه کور رو با هم دیگه توی استودیو بگیریم. یه مقدار کارش طولانی شد، ولی به دلیل اینکه خوشبختانه خودم همه کارهای این آلبوم رو دارم تولید میکنم، یک قسمت و یک بخشی از انجام کارها دست خودم بود که تونستم به سرعت انجام بدم. ولی چرا، کرونا خیلی تاثیر گذاشته تا الان روی تولید آهنگ های این آلبوم، ولی ما داریم روش کار میکنیم که بتونیم. ترانه های آخری شما بیشتر داره به سمت تم‌های اعتراضی میره، آیا میخواین این سبک رو ادامه بدین؟ این سبک هم ادامه میدم هم ادامه نمیدم. خیلی سوال خوبی کردین. همونطوری که گفتم دارم روی آلبوم کار میکنم، خیلی از آهنگاش هم هنوز نخوندم، یعنی خوندم ولی پخش نکردم. برای حجاب من آهنگ خوندم، برای حق زنان آهنگ خوندم و اینها قراره یکی پس از دیگری منتشر بشه. خیلی از من میپرسن که آیا آهنگای شاد میخونی، آهنگای شاد نمیخونی، یا همینجوری میخوای اجتماعی ادامه بدی؟ یک چیزی رو که دوستان بهش اشاره کنم، بحث نیاز و اولویته. میدونم که آهنگ‌های شاد
به آهنگ‌های شاد مردم نیاز دارن، احتیاج دارن، ولی برای من الان در شرایط کنونی ایران آهنگ‌های اجتماعی و اعتراضی اولویت دارن. متشکرم از شما گلازین، امیدوارم که موفق باشین. از لس آنجلس آمریکا با ما بودن. ببینیم بخش دیگری از ترانه بترس از من رو. دیگه آب از سر دریا گذشته، دیگه چیزی ندارم که ببازم، دیگه وقتش رسیده تا ببینی، میخوام با جرأتم رویا بسازم، میخوام مردم بشم، قانون بپوشم، لباس رعیت و از تن درارم، میخوام تو خاک تاریخ سیامون این ترانه به پایان این 60 دقیقه رسیدیم. این اولین برنامه 60 دقیقه من بود. اگه کم و کاستی داشت به بزرگی خودتون ببخشید. برنامه رو میتونید در وبسایت بی بی سی فارسی و یوتیوب تماشا کنید. شب روزتون خوش باشه. خودتون خوب باشید.